سلام بچه، حالتون چطوره؟ امیدوارم که حالتون خیلی خفن باشه، خیلی روز خوبی باشه براتون. بچه داستان هستش که خواستم براتون تعریف کنم. ما وقتی دانشگاه میرفتیم، من یه رفیق خیلی صمیمی داشتم که یه دونه پارتنر داشتش و دوست اون دخترم با من دوست بود. بعد خیلی با هم دیگه میرفتیم و میومدیم و خیلی خوش میگذشت. بعد این دوست من هر موقع به پارتنرش یا همون دوست دخترش مثلا زنگ میزد و اینا، میگفت کجایی، طرف میگفتش که پیش پسرم. بعد رفیق من میخندید، بعد اونم میخندید و فکر میکرد که مثلا به شوخی و اینا رد میشد. آقا چند وقت بعد دعواشون شد اینا. بعد به من زنگ زد دوستم، گفتش که آره من مثلا با فلانی دعوام شده، بحثم شده و اینا، میشه تو هم بیای با پارتنرت و اینا. گفتم که آقا من دخالت نمیکنم تو روابط و اینا. گفتش که نه پاشو بیا. ما هم گفتیم که اوکی چشم. بعد دیگه پا شدیم اومدیم و پیششون گفتیم که آقا مشکل چی بوده، داستانتون چی بوده و اینا. کارش تو من به این زنگ میزدم، این میگفت پیش دخترم، بعد من میخندیدم، بعد کلا همه میخندیم پیش پسرم، بعد زنگ میزدم بهش اینا، میگفت پیش پسرم و میخندیدیم و اینا. گفتم آره مگه شوخی نبود، فان نبود و اینا. گفت نه کاملا جدی، میگفت واقعا پیش پسر بود. بعد الان که بحثمون شده میگم این پسر کی بوده، میگه تو که هر موقع زنگ میزدی من میگفتم پیش پسرم، میخندیده این اسکولا، بعد دخترم اونجا بود. گفتم واقعا یعنی پیش پسر بودی؟ جدی داشتی میگفتی و اینا؟ گفت آره آرش من شوخی ندارم باشه اینا. و خیلی دارک بود. بعد دختر خیلی حق به جانب بود دیگه. دوست ما هم لال شد دیگه، چیزی نگفت و اون رابطه تموم شد. خدا رو شکر خیلی رابطه صمیمی بود. فکر کن به پارتنرت زنگ بزنیم بگی کجایی، بعد اون بگی که پیش پسرم، بعد تو فکر کنی به فان داره میگه ولی واقعا پیش پسر بوده. امیدوارم که از این رابطه صمیمی نداشته باشید.